خود خواهد باشید. مشق روانی نوبتی سر می شود. چون با کف دستان خود نگاه میکنید، در آنجا خطهای گوناگون را میبینید، نقش و نگارهایی را میبینید و درک میکنید که تقدیر خود را داشته اید. تقدیر خود را دارد و آن را به شک میبیند، میگذرد و هر کس هر خیل مناسبت دارد. یکی با آن چیزی که با او شده ایستاده است و تقدیری که رفته ایستاده است راضی هست، بعضی ها راضی نیستند، ولی رضایت خوبتر است، چون که رضایت به قضا و قدر دعوای قلب است، گفته است رسول گرامی درود و سلام بر او. کسی که نارضا است البته خفگی و رنجش گلوی او را فشرده می کند و مشکلات در هورمون های سپر شکلی گلو می شود و این سبب ناراحتی های مبادله های ماده های بدن می گردند و چنین آدم به بیماری های جسمی، رنجوری های روانی گرفتار می شود. پس از دل خود گذرانید آن تقدیری که به من نوشته شده است راضی هستم، وزید نیستم. و بعضی معنای ندارد که شاید تقدیر مشکلی های زیادی داشته باشد. خوشخبر است با ما و شما که ما می توانیم تأثیر به تقدیر خود برسانیم با واسطه دعا. دعا این درخواست است، درخواست روشن و درخواست یقین به شعور کیهان تا آن عملی شود. یعنی خداوند هر چی را بخواهد عوض میکند. و هستند کسانی که میگویند هیچ چیز عوض نمی شود و اینها را در سمت فلسفی فتالیست ها میگویند. و چنین بگذار باشد، هر کسی به چیزی باوری میکند از همان میبیند. و هست در دنیا، در عالم دولت های هستند شخصانی که اعتقادشان به تقدیر چنین است. یکی میگوید که می شود آن را بهتر نمود و یکی میگوید که نمی شود. و چون اکثریت آدمان یگان خلق بگویند که نمی شود و چنین هست همان می شود، این دولت و خلق کم بضاعت و پسمانده و سری میگویند که می شود بهتر نمود تقدیر خود را، آنها پیشرفته و غنی زندگی میکنند. این وابسته از آن است که انسان چطور به تقدیر خود مناسبت میکند، چطور دنیا را میفهمد، چطور تربیت گرفته است و کی او را درس داده است و کی او را آموزش داده است. پس باشید از آن کسانی که بدانید که شما هم میتوانید سبب آن شوید که تقدیر خود را به سمت نیکی روانه سازید. تقدیر جنبان هست اگر باور کنید. بشینید درست و آزاد، روشن و دم گرفته، چشمان خود را بپوشید و به سخنان ما گوش دهید که امروز ما مشق روحی میکنیم، نه مشق روانی. مشق روانی هست و باز مشق روحی است که امروز تاثیر میرسانیم به روح خود
و آن قواهای الکترومگنیتی که اطراف ما و شما را میگیرند و ما و شما روز تا روز بهتر و خوبتر شده سلامتی و بخت بر روی ما و شما دروازه می‌گشاید و نورهای زیادی از بدن ما و شما می‌گذرند. و فراموش نسازید که وقتی که یک رادیوی عادی را می‌بینید و آن را تاب می‌دهید و هزارها موج‌ها را آن رادیو قبول می‌کند، آیا شما فکر نکردید که معاینه سر ما هم مضراب به موج‌های است و موج‌هایی که آنها نهایت بسیارند و ما 100 موجی در کاری را امروز می‌دانیم که از وجود پاک پروردگار پهن می‌شوند و آدمان به آنها مضراب می‌شوند. بگذار ما و شما به موج‌های سالمی سلام و موج‌های مهر خداوند رحیم و موج‌های غنی قدوس و دیگر موج‌هایی که به ما و شما منفیت زیاد میارند راست بشویم و راه‌های روحی خود را بکشاییم و برای این ما و شما آرام میشویم. پناه به سوی خدا طلب میکنیم که کار مقدس کرده ایستاده ایم و به نام خداوند بخشنده و مهربان سر میکنیم که ما را مددگار خداوند است. به نیتی شفا میشینیم چون که هر کس از نیتش میگیرد و در بین معینه سر آرامانه بایستید. ما و شما جا داریم در بین معینه سر. بدن خود را به حال خود گذارید و جدی باشید، یعنی بدانید که شما انا همان خوشی هستید که در بین معینه سر قرار دارید و این بدن شما دولت شماست که شما آن را اداره میکنید. سر دهید بدن خود را و جاهای شدتناک و ناراحت آن را به حال خود گذارید. جاهای سست و ضعیفش را قوت بدهید و بدن خود را برابر حس کنید. شاید بعضی شما اگر در بدنتان مشکلاتی داشته باشید آن را حس میکنید. گردش خون را به آنجا روانه سازید. چطور اراده کنید؟ شک نآورید در اراده خود. خون مایه باهوش است. فرشته است که کار خود را انجام میدهد و شما چون صاحب خود شدید می توانید آن را فرمان بدهید. اراده کنید که گردش خون و شکم یا دیگر عضوهای دیگر یا آن جایی که شما خود را ناراحت حس میکنید روانه سازید. درد را نیست میکند. گزک و التهاب ها را برهم میزند. نمک های زیادتی را آب نموده گوشت های زیادتی را نیست میکند. و عموما هر چیزی که در بدن ما و شما زیادتی و ناراحت است آن را برطرف میکند. او به از رستم است. در بدن ما و شما آوازه صحتی پهن می شود که آن با واسطه گرمان های معینه سر می رود. چقدر خوب و ناز و آزاد نشسته. ما رو روشن کرده از ما و شما می گذرد. نفس خود را حس کنید که هر باری که نفس میگیرید بدن سبک و سبک شدن میگیرد. بعضا حس میکنید که بدن شما گویا کلان است در نظرتان. دستا تاب خورده بر این می نماید. سر دهید وجود خود را و هستی خود را.
چقدر خوب و نغز و آزاد نشسته اید. وجود شما تازه، روشن و آزاد است. نیروی گرمی ما به آفتاب، آب ما به آن بخاری که در هوا است، نفس ما به اتمسفر و وزن ما به زمین داده شده است که ما خود را عریان روحی حس میکنیم. ما انا همان روحی هستیم، انا همان هوشی هستیم که در بین مینه سریم و مانند آفتاب شعاع داریم. شما حس میکنید در این حالت که از بدن شما نورهای عجیب خارج میشوند و در کجای اگر گره باشد آن را بکشایید. اگر گره در گلو باشد آن را بکشایید تا آب به عرش برسد. دل خود را بکشایید و نوری باوری وارد آن شود. پیش نظر خود را تازه کنید. رنگ‌های عجیبی پیدا می‌شوند و آن رنگ دوست داشته شما در پیش نظرتان می‌ماند و شما با یکی از نام‌ها، اسمای حسنا، زبان باطنی خود را محو می‌کنید. اگر شما هر چیز نه، آن چیزی که می‌خواست باطن شما بگوید، حساب آن که شما آن را از چی پر کرده بودید، از شکایت، از غم، از مسئله و پرابلم ها نه، امروز شما میکروفون باطن خود را به دست خود میگیرید که آن میکروفون است که کیهان شما را میشنود و کیهان صاحب دارد که نور عجیبی از بدن میگذرد و اولین نور راه روحی خود را میکشاییم که بدن به حال خود گذاشته شده است. این راه روحی تار سر هست. در روح شناسی فرهنگی ملی ما با اسم خداوند الرحمن یا رحمان راه روحی تار سر گشاده می شود. مانند دورچه تار سر می کشایی عجیب شود. این قوه الکترومان است. تار سر وارد شده با بدن ما می رود و این را با نام خدا ما یا رحمان یا بخش کشد. هیچ وقت شما به عقل چه در پیری اوری که ما داریم از این راه روی
گشاده شد. ما نور محمدی‌اند. فکرها را از بیرون مانند بازار میگیرند، میخرند و شما امروز از زمین است پیوست و این را محمدی میگویند. خسروان را زیبای خست کوبیست که در جهان و و شما با میگردد. اومد که در حیاهای بیهوده گم شوند، وارد آن شود، عشقهایشان را میشنوند و صدای فرشتگان را. راه دل خود راضی هستید، خفه نیستید. ببخشید تا بخشیده شوید. ببخشید تا بخشیده شوید. هر کسی به شما چیزی کرد، هر چیزی دیدید ندیدید در زندگی، هر مشق دیگر راه‌های روحی دیگر رو می‌گشاییم و هر روز این مشق‌ها رو تکرار کنیم. راه روحی سر دل، شکم، تمغازه، کف دستان، زیر ناف و باز راه‌های روحی زیاد دیگری که ما و شما رو به صحتی و سالمی خوشبختی دعوت می‌کنند، میبرند.